دو عالم، ای جان دو دنیا، ای سبط نبی عشق علی، ای گل زهرا از روشنی نام پر از حسن تو، ای گل همه جا حسن حسین شد. در ماه دعا آمدنت علت بخشودگی اهل زمین شد. بر شانه خاتم تو نقش نگینی، هم حیدر و احمد هم روح و لمینی، تو نور دو چشم همه اهل کسایی، تو ماه ترینی. ای آن که سر خوان تو عمریست که هم دشمن و هم دوست سهیم است. شهر و رمضان است کرم و پا قدم توست اگر شهر کریم است. حیدر حیدر چشمان تو روشن شد، ماه حق از ماه تو گلشن. حیدر چشمان تو روشن